15 برفانبر 1946 بر به ایواری ارتش ایران کت مهاباده ارتش ایران به پیروزباهی مزن رو خواندن کمار کردستان پیروز کرد. پیشتی دو روزان دو هفته برفانبر ده تبی قاضی محمد سیفی قاضی و چندین کردن دن تفاهتن گرتن. دادگاه کرنا قاضی محمد سیمه تکشینه. روزا سویه که آدار دست سبه لقادا چارچرات دار بکرن. هر وها لکلک قاضی محمد دو کردن دجی دن دار بکرن. یک سروک وزیر کمر حاجی بابا شیخ و وزیر پاراستن سیفی قاضی بود. باشه دولت ایرانی یک به یک رایج و نشان کمر کردستان جهلی را کرد. مطبعه کردی جهلی را کرد. هر ورده کردی حد قدخه کرد. پرتوکین کردی لقادا مهاباده اشکره هاتن شوتانده. هر وها 21 برفانبر 1946 مل مصطفی بارزانی چوبو مهاباده. ولور برایدارن ایرانی را هفدیتن پیکانی بود. نزی 40 روزان لقصر شاه ببو میوان. به دولت ایرانی را لحف کربو و بريار هاتبو داین او توی پیشمرگین خواه لحمادانی بجیه ببن. ده همان دمیده لشکرین ایرانی روشلات کردستان گاو به گاو داگرد کرن. و هنگی دچو نزی مهاباده دبون. بارزانی 29 ماه رباندانه و گریه بال شیخ احمد بارزانی. لی شیخ احمد جبرکو حمدان دوره که دور بود اف پیمان دنابر مل مصطفی بارزانی و حکمت ایرانی ده نپجرند. لو ما عشیر بارزانی در باسی باشور کردستانی. لی چند روز شونده شیخ احمد بارزانی جالی دولت عراقی و دیگرتن. لسر ویگرتن مل مصطفی و پیشمرگین ویج باشور کردستان درد کیون و بر به ماکوی ودچن. هولدان آوان اوه در باسی اردنگاری سوفیتان ببن. هری پیشی های ترکی جوه هولدانی چید به. و کنسولوس ترکی نجیب بگ ده 28 گلان 1947 ده دولت سوفیتان هایدار دکه و ده بجه ایرش بارزانیان دکن. 28 گلان سال 1947 کنسولوس ترکی نجیب بگ من در حق خاطر کرد بارزانی ده آگادار کرد و گفت دخواست بارزانیان اوه بچن نو عرض یکیتی سوفیتان. جبر ویکی وان کورترین و نزیکترین ری دنو عرض ترکیه را بجارتنه. لنافچی آگه وره لشکرین میین سینور ایرشی بارزانیان کرن. او در باسی ایرانی بون. چوامه بیستی ویگاوه بارزانی گیشتی ماکوی. اولور به ایرانی را شرط کرن. سرکنسولوس یکیتی سوفیتانی رزازی. هوال آشوروف. سوفیتان لسریه بارزانیان پرگالک سیخوریه لدار خسته بون. لدردورا ماکوی بارزانی توی پیشمرگین خواهات بون دور پیش کرن. هر وها جنرال هومایون به ترکی رژی کتبون آوا تکیلیان. و ترکی سوز دا بو ایرانه گوهوی به تو شکلی نهیل بارزانی در باسی ترکی ببه. وجاره جنرال هومایون ده حزیران به کنسولوس سوفیتانی ماکوی مرادیان ردکه و نوا تکیلیه. لگور راگهاندنان هومایون پیوندی به دستلاتارن ترکیه را دانیه جوان سوز گرتیه نهیلن مل مصطفی بچه نوا عردی ترکیه. هومایون دخواست کرد که از فرماندار لشکری یکیتی سوفیتی آگادار بکم که احتمال مل مصطفی بارزانی بخوازه بچه نوا عردی یکیتی سوفیتان. روبری وظیفه سر کنسولوس یکیتی سوفیتان ماکوی مرادیان.
دگل همو زحمتی و ایری شانجی مل مصطفی بارزانی تبه 500 پیشمرگیان ده 16 حزیران ده خودگین سینور سوفیتا. ساعت 8 صبح مل مصطفی و گروبک پیشمرگی این پای برند لسر سینور برایدارین سوفیتان را شیورو مشیوریت کرد. لی رایدارین سوفیت نهیلنه و در باسی نو عرد سوفیتان ببن. دوی نابریده سلشکر ایرانی جنرال همایون خواهی هنده بو سینور سوفیتان. و لسر بارزانیان زخت شید کرد. بارزانی ایدی نچارد مینن بلز ایوار حفده حزیرانه تیوی مل مصطفی 306 پیشمرگه در باسی نو عرد سوفیتان ببن. لشکرین سوفیت وی گروبا پیشمرگی اندخه بنچوان. دست سر چلتفنگ، 6 دمانچه، 4 دوربون، 1620 فیشنگی وان. بارزانی دوی ناوریده جستالین را نامه یکی دشینه. ده نامه ده پارتیا دموکراتا کردستان یا قاضی محمد توانبار دکه. او خواه که باورمنده که کمونیزمی ده ناسین. دهی قانونا پیشی هزین دموکراتیین لایران دبن تزیق و دخما کفنه پرستان ده خودان دست. لی مدجیتی خودماند. اگر بگو آقاین کردان علی کاریا دولت عراقی نکرو بنا امجخوا ندادن ایرانی. می خبات خود بدومانده. نها امپنسل شورشکرین بارزانی لسر سینور یکیتی سوفیتانه. دناوا مده بریندارون خوشگله کن. ام چاوره علی کاریا هوال ستالین دکن. جبر کو ام دزانن دولت یکیتی سوفیتان دموکرات ترین دولت کتکارو گندیانه. جبر شرط و مرجین کو ام تیدانه ام رجاد کن هون علی کاریا مبکن. هر بجی هوال ستالین حمیگلین سوفیته. مل مصطفی بارزانی 18 حزیران 1947